سلام، خوش اومدید به ادامه دوره و قراره توی این قسمت هایی که داریم در مورد خوش پلاس صحبت کنیم، ببینیم که چطور میشه با یک نرم افزار تحت سیستم عامل ویندوز یک اپلیکیشن اندرویدی درست کرد. و برای شروع به نظرم بهتره که از این منوی سمت چپ شروع کنیم. همونطور که قبلا گفتم ما هر المانی که داخل صفحه قرار بدیم تنظیمات و پروپرتی هاش داخل این قسمت وجود داره و از اینجا میتونیم تغییر بدیم. از اینجا که بگذریم یک قسمت اینجا داریم به نام مشخصات صفحه که میتونیم مشخص کنیم که صفحمون چه رنگی باشه، عکسی داشته باشه یا نداشته باشه، یا مثلا منوی اسلایدی که حالا یک منوی همبرگر منو اصطلاحاً هست. من بخوام براتون مثال بزنم، یه منوی اسلایدی ایجاد میکنم، بعد اینجا میزنم که منوی اسلایدی یک آیکونی باید اینجا نمایش داده بشه. اگه اشتباه کنم بله، روی این که کلیک میکنم یک منوی از سمت راست باز میشه و حالا اون چیزایی که قرار دادم نمایش داده میشه. شما میتونید داخل این کادرهایی که اینجا وجود داره تنظیمات خود صفحه و خود اون اسلایدی که داخلش هستید رو انجام بدید. همچنین میتونید صوت زمینه به صفحتون اضافه کنید. هم بخش صوت اصلی داره که آقا یک صوت رو انتخاب میکنه، میگید توی کل صفحات این صوت باشه. هم به صورت مجزا میتونید صوت انتخاب کنید. یعنی چی؟ یعنی مثلا اسلاید این صفحه اول من یه صوتی داشته باشه، اسپلش من یه صوت دیگه داشته باشه. مثال دارم خدمتتون عرض میکنم. و این دو تا تنظیماتی هستن که توی همه صفحات مشترکن و ما میتونیم برای ایجاد تغییرات ازشون استفاده کنیم. این کادرم یه توضیحی در مورد نمایی ها بدم، به نظرم کامل براتون جا میفته. خب ما الان یه صفحه داریم اینجا، تمامی صفحات اپلیکیشن رو شما میتونید مشاهده کنید. من هر صفحه که از این طریق اضافه کنم اینجا میاد. حالا به صفحات میرسیم. میام توی قسمت نمایی ها منظورش همون المان های صفحه است. یعنی دکمه، متن، عکس، صوت، فیلم، لینک و هدر، همه اینا یک نمایه به حساب میاد، یک شیء به حساب میاد. اصطلاح عامیانه ترش بخوایم بگیم. من افزودن دکمه رو میزنم و یک دکمه با یک اندازه خاصی برای من ساخته میشه. برای اینکه بخوام اندازه این دکمه رو تغییر بدم، همونطور که گفتم برای تغییر مشخصات یک نمایه یا یک شیء باید بریم توی منوی سمت چپ. اینجا چیزی دارم به نام عرض و ارتفاع. من با تغییر این مورد میتونم شیئمو تغییر اندازه بدم. همینطور با استفاده از اینها من میتونم فاصله دکمه رو از سمت راست و چپ یا بالا و پایین تنظیم کنم. مثلا این بذارم روی سی، میبینید که تغییر کرد. وقتی که میبینید دکمه تغییر کرد، اما اون المانی که دور دکمه بود، اون قرمز رنگ حاشیه‌اش فرقی نکرده و رو همون حالت مونده، به این معنیه که باید روی این کلیک کنید تا آخرین تغییراتی که اعمال کردید ذخیره بشه. خب من روی این کلیک میکنم و میبینید که الان وقتی روی کلیک کنم کامل دور تا دور دکمه اون حاشیه قرمز رنگ زده میشه. مورد بعدی که وجود داره متنه و از اینجا میتونم رنگ متنمو تغییر بدم، متن داخلیشو. از اینجا میتونم چپ چین، وسط چین، راست چینش کنم. از اینجا میتونم فونتش رو انتخاب کنم. اگر فونتی رو خواستم با استفاده از گزینه افزودن فونت برم از داخل فولدرهایی که دارم، فونت هایی که دانلود کردم، فونت انتخاب کنم و به صفحه اضافه کنم. و از اینجا میتونم اندازه متنمو کوچیک و بزرگ کنم که الان دید بزرگتر شد. زمینه یا پس زمینه‌شو میتونم از این طریق تغییر بدم. میتونم رنگش رو تغییر بدم، میتونم کلاً حذفش کنم با کلیک بر روی این. یه شفافیت بهش میده، ترانسپرنتش میکنه اصطلاح عامیانه ترش. و حتی میتونم عکس قرار بدم، یعنی دکمه‌مون عکس داشته باشه و مثلا با کلیک بر روی اون عکسه بیاد مثلا کاربر یک عمل کردی رو انجام بده. و کادرش رو هم میتونم تنظیم کنم. الان چون حالا این حاشیه قرمز رنگو شما دارید میبینید، کادر مشخص نیست. ندارم اشتباه میگم، چون ضخامتش صفره کادر مشخص نیست. من ضخامت رو بزنم روی یک، مثلا یک کادر مشکی رنگی دور تا دور دکمه میاد. حتی میتونم گرده لبه براش بزنم، بوردر ریدیوس بذارم براش، اصطلاح عامیانه ترش. مثلا میذارم روی 20، میبینید که خیلی
جذابتر میشه، خیلی نرمتر میشه کارمون. و هر جا هم که خواستید کارتون رو ببینید و پیشنمایش ازش بگیرید، میتونید با کلیک برای این گزینه پیشنمایش کارتون ببینید. حالا چون من عمل کردی برای این دکمه قرار ندادم، شما خب چیزی رو مطمئنا نمیتونید تست کنید. نوع محتوا چیه؟ متن یا ترجمه است؟ ما نرم افزاری که میسازیم قابلیت اینو داره که دو زبانه باشه. حالا اینکه چقدر کلا ابساز هوش پلاس خوب عمل کرده، چقدر کامله، با این کار نداریم، ولی یکی از اتفاقاتی که داخل هوش پلاس افتاده امکان ترجمه است که آقا همه دکمه، همه متنایی که داریم، دکمه‌ها که نه، همه متنایی که داریم بیاد ترجمه بشه به زبان دیگه. تنظیم تقریبی ارتفاع هم بزنید، میاد با توجه به اون با متنی که نوشتید و حالا تنظیماتی که بهش دادید، خودش میاد یه ارتفاع تقریبی، ارتفاع پیشنهادی براش در نظر میگیره. مثلا من این سایزش کمتر بکنم، تنظیم تقریبی ارتفاع بزنم، کوچیک‌تر میشه. حالا یه سری الگوریتمایی داره که بر اساس اون میاد ارتفاع رو تنظیم میکنه. امکان کپی کردن دکمه وجود داره. تول تیپ‌های جذابی هم داره. تول تیپ همین متن راهنمایی که وقتی روی دکمه میایید هاور میکنید و روی اون دکمه میرید براتون میاد، مثلا کپیشو بساز. این میزنم دقیقاً روی اون دکمه قبلی کپی ساخته میشه. من اینو بکشم پایین‌تر تا بفهمید که دو تا دکمه ساخته شده. امکان حذف وجود داره. با حذف این نمای موافق هستید؟ بله موافق. و شما میتونید عقب جلو کنید. حالا عقب جلو چجوریه؟ مثلا من یه کپی از این میگیرم، بعد میام مثلا پس زمینه آبی بهش میدم، بعد میام روی این میذارم، بعد الان میخوام که اون دکمه پشتیه بیاد جلوی این قرار بگیره. کافیه که برم روی این کلیک کنم تا این اتفاق بیفته. الان این اومد روش قرار گرفت، چون پس زمینه نداره شما متوجهش نمیشید. بالعکسش خواهم انجام بدم اینجوریه. حالا این توی دکمه مطمئنا کاربردی نداره، ما نمیخوایم دکمه ها رو روی هم دیگه قرار بدیم، ولی شاید یه جایی بخواید مثلا عکس و متن و اینا قرار بدید و این امکان کمکتون کنه. خب من اینو حذف میکنم. بله موافقه حذف کردنی. عمل کرد، اینجا باید انتخاب عمل کرد داشته باشید، بگید که این دکمه قراره چه اتفاقی رو برای کاربرمون رقم بزنه. به صفحه خاصی بره، یه لینکی رو باز کنید، دیالوگ نمایش بده، پیام فوری نمایش بده. فرق دیالوگ و پیام فوری هم خیلی چیز نزدیکی هن به هم، حالا دقیقا خاطرم نیست. یک کدوم از اینها مربوط به همون سیستم عاملتون هست و یک کدوم از اینها پیام هایی که خیلی زود میاد و میره. میخوای تست میکنیم چرا را دور بریم. به نام خدا اینجا می‌نویسم، میرم توی این دکمه کلیک میکنم، یه پیام سیستمی میاد وقتی دیالوگ باشه. حالا اگه پیام فوری باشه چجوری میاد؟ میرم روش کلیک میکنم، دکمه میزنم، بازم این میاد. فرقشون دقیقاً چجوری بگم، روی اینه که یه همچین چیزی میاد براتون، یعنی یه کادر مشکی رنگ با یه ترانسپرنسی خاصی، میزان شفافیت خاصی که میاد روی صفحه و یه پیام فوری بهتون نمایش میده. پیام فوری دیالوگ اینه که یک کدومشون سمت سیستم عامل، پیامی که میاد یک کدومشون هم پیام فوری و حالت خاکستری داره. پخش صوت و فیلم شما میتونید اینجا اضافه کنید که هم به صورت آفلاین و هم به صورت آنلاین این امکان وجود داره. برای آفلاینش چیزی که من تست کردم تا 5 مگ فکر کنم فقط میتونید فایل اینجا بارگذاری کنید که بیشتر به درد بارگذاری صوت میخواد. یه فیلمی با حجم 5 مگ خیلی میشه فیلم‌های کوتاه و بیشتر کم کیفیت. عملکرد بعدی ادامه مطالعه است که اینو جلوتر باید براتون بگم. فرض کنید یک اپلیکیشن محتوا محور ما درست کردیم و توی این اپلیکیشن کاربر میاد، مثلا کتاب الکترونیکه، میاد هر کدوم از فصل‌ها و درس‌ها که خاصه یکی میخونه و خارج میشه. ما میتونیم یک دکمه توی صفحه اصلی قرار بدیم که کاربر با کلیک بر روی این دکمه بره دقیقاً جایی که آخرین بار یه مطلبی از اونجا خونده و این به شدت توی اپلیکیشن های کتابخوان و کتاب الکترونیک چیز پرکاربردیه. بعدی نمایش صفحه جستجوه. حالا چون ما صفحه جستجو نداریم الان کاربردی نداره،
نمایش صفحه علاقه‌مندی هاست که ما صفحه علاقه‌مندی ها رو اضافه نکردیم هنوز، و آخرش هم بزرگنمایی عکسه که خیلی مشخصه توضیحاتی که داده شده و عملکردهایی که انجام شده. حالا ما انشالله سعی داریم یه پروژه خیلی کوچیک رو با هم دیگه ببریم جلو تا تمامی این عملکردها که نمیشه گفت تمامی شد، اون عملکردهایی که مثلا توی ساخت یه اپلیکیشن محتوا محور ساده شما نیاز دارید ما یه بار دیگه با هم دیگه تست کنیم و ببینید که چطور داره عمل میکنه. مورد بعدی که وجود داره افزودن متنه. افزودن متن دقیقاً مثل دکمه همون تنظیمات رو داره، حتی میتونید عملکرد هم براش معین کنید. حالا شاید براتون سوال بشه وقتی ما مثلا یه متنی داریم که مثلا توی این متن میتونیم براش عملکرد رفتن به صفحه فلان رو بذاریم، خب چه کاریه مثلا دکمه بذاریم؟ خب این نکته‌ایه که باید بدونید. سعی کنید هر کاری که میخواید انجام بدید اون نمایه یا شیء متناسب با خودش رو انتخاب کنید. درسته میشه با متن مثلا یک کاری کرد که شما وقتی کاربر روی اون متن کلیک میکنه به داخل یه صفحه، ولی بهتره برای این کار از دکمه استفاده بشه. این بیشتر مباحث فنیشه که خود توسعه دهندگان خوش پلاس این امر رو اشاره کردن و شما سعی کنید موقعی که یک اپلیکیشن رو میسازید تمامی نمایه ها و شیء هایی که دارید به پروژهتون اضافه میکنید دقیقاً اون چیزی باشه که برایش ساخته شده، نه چیزی که خودتون با خلاقیت و زرنگی خودتون بخواید بهش اضافه کنید. دقیقاً متن هم مثل دکمه همون پروپرتی ها یا مشخصه ها رو داره و میتونیم ما اینجا اونها رو ادیت کنیم. مورد بعدی افزودن عکسه و اینجا میتونید عکسی که حالا مد نظر دارید و از گالری با کلیک بر روی این گزینه و کلیک بر روی تصاویر دیگه، این عکسایی که میبینید عکسای پیش‌فرضه که مثلا برای اپلیکیشنتون خود اپساز قرار میده که مثلا اگر منو خواست از این آیکون استفاده کنه، اگر سرچ خواست از این استفاده کنه و فلان و بهمان. روی تصاویر دیگه که بزنید میره داخل گالریتون و اونجا میتونید انتخاب کنید که چه عکسی مد نظر دارید و همون عکس رو به پروژهتون اضافه کنید. مثلا روی این میزنم، بعد عکس ذره‌بین رو انتخاب میزنم، میبینید که یکم کشیده شده این عکس از بالا و پایین و ظاهر جذابی نداره. کافی که روی این کلیک بکنید تا عکس متناسب با سایز اصلی خودش داخل صفحتون قرار بگیره. یه بک‌گراندی هم داره. تصویر ما اون عکسی که من انتخاب کردم بک‌گراندی نداشت قبل از این برای اینه که اینجا یه زمینه براش انتخاب شده. کافی که روی این ترانسپرنسی یا شفافیت کلیک کنید. الان میبینید که عکس ما بدون هیچ حاشیه و پس زمینه‌ای قرار گرفته شده. اینجا میتونید پریویو از صفحتون ببینید و ببینید که چه چیزی تا الان ذخیره شده. اگه دقت کرده باشید این عکس الان داخل اینجا نیست و دلیلش هم اینه که باید روی این کلیک بکنید تا آخرین تغییرات داخل پریویو شما هم بیاد. مورد بعدی افزودن صوت و افزودن فیلم که هر کدوم از اینها به عملکردها اضافه شده. قبلا اینو برای خودشون مثل اینکه صفحاتی داشتن من خبر ندارم راستیت، ولی الان برای پخش فیلم یا پخش صوت کافیه که روی دکمه کلیک کنید، پخش صوت فیلم رو بزنید و اینجا آفلاین یا آنلاین براشون فیلم رو قرار بدید. افزودن لینک هم همینه، یعنی شما کافیه که عملکرد رو بذارید روی باز کردن لینک و یه سایتی بهش بدید، یه اتفاق براش بیفته دیگه. میرسیم به افزودن هدر. خب یکی از نمایه هایی که خیلی شاید پرکاربرد باشه براتون هدر. هدر یه توضیح براتون بدم. هدر یک قسمتی از صفحه است که ثابته. این توضیح خیلی مختصر و مفیده شده. من اسکرول میکنم هدر میمونه. ببین الان مثلا توی نمای اولیه صفحه ما آیکون ذره‌بین رو نداریم. وقتی اسکرول میکنیم به ذره‌بین میرسیم. ولی هدر هیچ تغییری نمیکنه، هیچ جابجایی توش اتفاق نمیفته. هدرها همون قسمت بالای نرم افزارها هستن که معمولا کنارشون منو دارن، یه طرف دیگهشون آیکون سرچ دارن یا آیکون درباره ما دارن و ما رو با هویت اون اپلیکیشن آشنا میکنن که شما میتونید دیگه بسته به نیاز خودتون
هر چیزی که دوست داشتید داخل هدر قرار بدید. این توضیح خیلی کامل در عین حال مختصر و مفید در مورد شیء ها بود. فکر کنم حدود یه ربعی شد توضیح کل این قضایایی که داشتیم و این کادر رو کامل براتون توضیح دادم. نمایه ها رو هم کامل براتون گفتم. میمونه صفحات و بعدترشون سراغ کاهش حجم و تنظیمات و ساخت اپلیکیشن.